دوستا و قومای گل سلام. در کولز پارک آمده بودم برای واک. امروز موسم کم خوب بودم، سو خاطر پلین کم چینج کردم. دیگه این پارک را ما گرما بگم میجیکل پارک است. دیگه ما شمار خالی یک دنه گرد ورد نشون میدم. از این لحاظ که خاموشیش دیگه بسیار زیاد خاموش ایریه. از لحاظ خاموشیش از نیچرال بیوتیش هم که بسیار زیاد انوکا. ما خاص طور پر همی لوکیشن کور که وش منی طرف کسته کو پس پشت کور که منگرنی یعنی کو که مطلب سایه میندخته یعنی تیم روز نصفش کسته افتاوه یعنی طب شمار لیک گتوکن نصفش افتاوه نصفش کسته سایه بس اونمو کسته بسیار یک یونیک والا کسته کامبینیشن جورنه بس شما کسته مرغابیار معلوم نیست شما در منگرنی یا نمینگرنی گرد وقت کسته دیگه اینه مطلب ما شمار فرق نشون نقدم قصد خلانیش صرف ما یک کپل وش کنم که اونو طرف کسته برای واک رفتن دیگه این قد مطلب خاموشی است. پس این جنای گو آرتفیشیل بیچ هم کسته جور کده سیندی والا کسته ما طرف از امورم دیگه همزو خاطری پارک کسته ما بسیار زیاد کسته خوش دارم از لحاظی سهولیات هم کسته بیلدینگ هایش منگرن مطلب جای ریستروم بغیره هسته مطلب حال خو سیزن آوازی نیه همزو خاطر کسته برای زو بنده لیکن باوجود از کسته کافی خوشنمای بز امروز موسم کلو خوب بود دیگه که شما میگردین کمال کافتاو تیمای 3 بجه روز دیگه همزو خاطر ما آمدم اصل مقصدی از مخ یک واک بود لیکن یک ایدیا هم داشتم که ما همزو خاطر میخواستم ویدیو جور کنم نمیخواست از خاطری از این نمیخواستم که شما رو پارک نشودم ویدیو جور کنم لیکن ما یک گبی دیگه داشتم که مثلا میخواستم قد شما شیر کنم بزنم خاطر گفتم امور ما در صورت ویدیو هم بگم بزنم خاطر کم اول پارک شما نشود دادم هین حال کسته و ایدیا خور کسته قد شما شیر نمتر که ما واق کنم آور شاید شما بینگرین آوش کسته یکی اینی سین شرکست آرتفیشیل کسته ناجور کده اگو طرف شما توخ کنه خب ما موری طرفی ایدیا کسته ما ایدیا خور قد شما شیر نم ایدیا از ما کسته بیسیکلی ما نام شیر دادم یک ریفلکشن بگید یک تایپ ریفلکشن نام زیر خو ما دادم کسته سرمایه کاری در نو دور لیکن ما میتونی علاوه ازو کسته دیگه تایتل هم رش بید خب دیگه تایتلش کسته ما میتونی ایر بیدی که مثلا کسته یک پرسپکتیو که جور میشه او پرسپکتیو اگر شخصی باشه یک عمر میلگه که یک خاص پرسپکتیو در انگلیسی دیگه مطلب در فارسی ما میتونی یک طرز نگاه که ما دوباره گو چیز داشته باشی برای ازو کسته تو میتونی یک عمر بلگه تو خیلی اینجی چیزام زده برای غسل کده اونایی که ما را اینجی یک انتر آرتفیشیل والا سیند والا کسته جور کده بیچ بزن اینجی برای آوازی هر کس که اونجا آوازی کرد بزن اینجی غسل میتونه کرده یک دنه چیزام کسته جور کده معلوم نیست که کیمریز ما ورن شده تنیست یا نتنیست خب ما کرد پارک واکنم امی طرز نگار کسته قد ازی برایشم کسته میخواستم بگم که امی طرز فکر جور شده اگر شخصی باشه میتونه کسته یک عمر بلگه لیکن اگر او قومی باشه میتونه چند نسل بلگه یعنی چند نسلی یک مردم کسته از یک اکسپیرینس تیر شنه تا که مطلب او نگاهش جور شنه ما مطلب برایشم یک مثال میدم شاید شما شنیدین که انقلاب ایران که شده دیگه او کسته یک ریاکشنی از دور مصدق بود یعنی دور مصدق هم انقلاب شد دیگه دور مصدق خود چیزو که در پیشنه جنریشن یک انقلابی دیگه شد این حال ازی وقت فیوچر ایرانی کدام طرف در امورش بود رو میگن که جنجال است من ملکش دیسکشن است دیگه اونا کسته تمام شی بله اکسپریانس چند نسل است مطلب یک طرز حکومت ماه دیگه طرز حکومت ماه دیگه طرز حکومت ماه دیگه طرز حکومت ماه یعنی کومولتیو تجربه های از نکسته یک خاص پرسپکتیو رکسته جور برای چیزا کسته برای یک مردم خود طرف لیک کسته بند میشه تقریبا رایش کسته لیکن ما واقع قدم مورم چی کسته لازم میشتم چری طرف رو ما کسته خوش دارم این طرف کم آزاد میشه اگر شما بینگرن اون طرف کوه که ما طرف مرفتم کو بود از بعد بلی کو چیزا مرفتی ما نمیخوایم مطلب هایکینگ کنیم روز خالی میخوایم یک واک کنیم از امزی خاطر این طرف اوپن کم از خاطر ما این طرف ما
باز همه در موچر که ازرای در مقابل ازرا مطلب شما امروز نه پرسپکتیو ازرا شما در توغنین هیچ چندم نه نسل ازرا و تبالی تر سالید پرسپکتیو جور نشته لیکن منی باز چیزا درو تر کم کنسنسس ماه چای که مذهبی طبقه ازرا چای که مطلب اونایی که مطلب کم سیکولر والا چیزا درن یا ترقی پسند که ما بگی به هر حال درو بلی چند اکسپکت کم درو یک کنسنسس کست دیولپ میشه یک اگریمنت تایپ کست دیولپ میشه اینی میشه قومی پرسپکتیو کست. خب ما دیفاین کردم که مطلب طرز نگاه برای کست تو یک جنریشن میخوای یا برای شخصی برای چیزا کست تو مالتیپل جنریشن میخوای قومی لحاظ کست. دیگه نال کست ما امروز که میخوایم گپ دیم یه اصل موضوع مزمه کست درباره سرمایه کاری د عصری از مو یعنی د دور از مو کست د دوری که مطلب مو کست دور اینترنت است دوری تکنولوژی است مو دمزی دور کست درباره امزی میخوایم کست امروز کست گپ دیم. لیکن اگر شما توقع نین که از این ویدیو کست شما میخواین ما شما رو گو ترکس بگم یا گو طریقه بگم که شما چطور میلیونر جور میشین چرا که اینجا نام سرمایه کاری است ما برای ازو کوالیفاید نیم چرا که ما میلیونر نیم. اگر شما میخواین گو ایده بگیرین که شما بیلیونر جور شین ما کست برای ازو کوالیفاید نیم واقعا کست ما کوالیفاید نیم چرا که ما نه میلیونرم نه بیلیونرم کست از لحاظ کست. خب بس تینک ما تما او کوالیفیکیشن برای ازو ندارم بس ما کست چرا چیز میخوایم کست اصل این چیزی دربارهش کست گپ دیم. او چیز را که ما میخوایم دربارهش کست گپ دیم او کست یک چند نیوز است ما میخوایم اول امور قد شما شیر کنم از بعد کست شاید برای شما کم کلیر شنه که مقصدی از این ویدیو کست شما تو که نینچ کست از بعد راه کست تقریبا بند میشه این طرف دیگه تو راه کست تقریبا بنده. اگر ما بخوایم اون طرف برم ما باید توپ کنم اون طرف پاند باز اون طرف از منه درختا کست برم دیگه ما میخواست مثلا اینجا کناره بلی اینجا کرسی کست یک لحظه بشنم قد شما کست کمی تر فوکس بندار کنم که ما ترای مونم اگر ما او طرف تیر شده تا نیستم که مشکله چرکی نالی کست کم کٹه ما مشکل توپ کده بهتره نه توپ کده نمیتونه تو مطلب کب دیپ اگر ما توپ کنم منی او کست تامتون باید تر توپ کنه زنج ما تا بال مرفتم هایکینگ مقدم گرد ازو پس یک آپشن است که ما اینجا بشنم قد شما بندار کنم که ما خواستم بشنم اصل توخ کنم انجوای کنم او طرف خاص طرف منظرش ما کلو خوش دارم یعنی ما یک فوتو میگرفتم چند ساله گاه کسته همزو خاطر پارک کسته کلو خوش ما میشنی خالی برای شیشتو توخ کدو او طرف کسته ما اینجا دنزی طرف میشنم که ما طرف توخ کده بیتنه او چیزاره منظره که ما خوش دارم باز ما کسته همی تافیق خور کسته قد شما شیرنم. خب ما واپس مای طرف تاپیک ما گفتم قد شما کسته یک نیوز کسته شیرنم. خب او نیوز یه طرسته که اونایی که کر کریپتو کرنسی رو کسته مارکت شیر کسته فالونه منی امزی سال مطلب منی امزی سالی 2012 کسته توتل مارکتی چیزا کسته بسیار زیاد تاپریده یعنی توتل مارکتی کریپتو کرنسی را اگر مو کسته توتل لاست شیر کسته مو کسته کب شده دیگه توتل کریپتو مارکت کسته 850 بیلیون دلار کسته تاپرده این توتل شکسته. وقتی که ما توتل شگب میزنیم تمام کوینز کی مطلب تمام کریپتو کرنسی هر گپ میزنیم شما اونای کریپتو کرنسی رو فالونا خبر است که بیت کوینز کسته کینگ دیگه تاپ است از بعد کسته ایتریوم است لیکن دی از مسلم زناور کسته یک بلوک کسته تایپی کریپتو کرنسی های دیگه است دیگه نار کسته کومولاتیو مطلب نار تو پورش یک جایی که ما بگیری که مطلب مارکتش که تاپ پرده ویلیو ازو کسته ما دوباره ریپیت نم 850 بیلیون دلار. خب 850 بیلیون دلار چه قص پیسه هست دیگه برای ازو کسته ما اگر جی دی پی پاکستان ره از رفرنس کسته ما بگیری دیگه جی دی پی پاکستان کسته 364 بیلیون دلار یعنی شما اندازه دین یک ملکی که 230 میلیون
پلاس ماینس که است آبادی داره دیگه قسکلان ملک که است دیگه او که است توتال جی دی پی از او که است 364 بیلیون دلار لیکن من یک سال توتال مارکت ولیو کریپتو کرنسی کتاب برده 850 بیلیون دلار یعنی شما چیکار میتونن که 2 سال اگر پاکستانیا پورش یک جای کی کار نظامت میشه زمین چی صنعت چی هر قسم که پیداوار داره و برابر 2 سال زحمت و چیزی نکسته ویلیو کریپتو کرنسی که است از او که زیاد تا پریده دیگه اینی که شما میتن اگر شما میتن اندیویدوال بگین مثلا که در نوامبر 2011 که ویلیو بیت کوین که یعنی یک دانه بیت کوین که ویلیوش 68000 دلار بود دیگه اینیم اینال نوامبر 2022 که یعنی مطلب یک سال میشه دیگه ما نوامبر پارسال که نوامبر پارسالی که 68000 دلار یک دانه بیت کوین بود اینال که امروز که ما چک کردم 16887 یعنی 17000 بگر یعنی از 68000 در 17000 آمده یعنی 50000 دلار پر بیت کوین که ویلیوش که تا پرده کی که اگر تو مانی پرسنتیج تو نی تقریبا که برابری 74% است یعنی اگر تو فر مثال پارسال نوامبر تو 100 دلار مینداختی منی بیت کوین که اونو 100 دلار است که امروز که تقریبا برابر 26 دلار شد ویلیوش یعنی دیگه تو یعنی قسمت تو ویلیو چیزیت که تا مپرت منیش دیگه که اموتر اگر مو مطلب ایتریوم را تو کنیم پارسال که ایتریوم در نوامبر 2013 که تقریبا 4667 دلار بود در نوامبر که اینال ایم سال که 1272 دلار اموتر که مطلب بیت کوین که 74% پرده ای که تقریبا 72% که ویلیوش تا پرده دیگه اینی مطلب خالی ما مطلب یک اندیویدوال کوینز میگم مطلب ما ټاپ دو دونه کوینز که مطلب خوب پرفارم که مردم هم گینی سکیور چیز است منیش کرده دیگه نال یک چند دونه ریسنت والار که ما اصل مقصد که ما میخواستم بگم اینی است که مطلب ریسنت والار گمو توخ کنی من یک چند روز را که ما واقعش تو نمی اخرای ستامبر و نوامبر که ما شروعات نوامبر که ما تو منی اگر شما نام یک دونه متک مثلا شما میخواین که اکسچنج کنین مطلب ریزو مختلف مارکت که فرم مثال اگر شما منی فارکس است یعنی مثلا میخوای دلار در روپیه کنورت کنی یا دگو کرنسی دیگه کنی مثلا تو اونجا گو مارکت داری امو تر کسته اینجا میگو اکسچنج کسته داره برای کریپتو کرنسی کسته یک از مارکت است د نام شی FTX کسته و خود از مارکت کسته برای خود یک توکنم داشت کسته هم تک یک ملک کسته خود پیسه داره مثلا پاکستان خود روپیه داره امریکا خود US دلار داره و زمون تر کسته هر کی مارکت هست و ناس خود کسته هم تر توکنز دارم تر مطلب پیسه تقریبا بگی شومه فر مثال کسته بایننس کوین کسته داره بس ای کسته FTX هم که داره او کسته توکن د نامی FTT کسته بود دیگه در نوامبری منی نوامبری آفت کسته در نوامبری آفت قیمت دزو کسته 23 دلار دیگه توکن شی بزو کسته در نوامبری 8 کسته د 6 دلار رسید و امروز کسته قیمت کسته د 2 دلار آمده یعنی خونده ما اینیر خالی میخوایم نیوز یعنی مطلب او چیز است نام خونده زو هسته بنکسمن فرایتس کسته بنکسمن فرایتس کسته ویلیو زو کسته یعنی د نوامبر 7 کسته 15.2 بیلیون دلار بود یعنی مطلب کسته حساب کو 15 دلار چیز 15 بیلیون صحیح مطلب یک آدم کسته نیت ورت چی 15 بیلیون دلار است منی یک روز ورت زو کسته از منی 15 بیلیون دلار کسته اراوند 1 بیلیون دلار ماه مثلا نال کسته یک روز از 14 بیلیون دلار کده او اضافه لاس منی یعنی ویلیو زو کسته 94% د منی یک روز کسته تمام پر یعنی مطلب هر چی کس سرمایه شو بود سرمایه 94% ریدیوس میشه د منی یک روز کسته دیگه شما کسته اندازه دین که مطلب کسته چه قدر میشه نال فرم سال اگر مور آسان کنی ورته زو بگی یار د یک روز کسته 100 روپیه بوده تا تیمای شام را کسته ورته زو کسته د 6 روپیه مثلا 100 روپیه 6 روپیه کسته جور میشه دیگه اینی قص کسته بریزی خوی بس چر شده اینال مثلا ما گبی تیرارم کسته استوریش میگم بس از بعد کسمو باقی استوری خو گبی پرسپکتیو را گب مزنی گبی سرمایه کسته دوبارهش گب مزنی خوی چر مطلب قص کلان دراپ کسته دمنی شد دیگه از خاطر زو شد که مطلب اینا تو شما خبرن که مطلب مردم کریپتو کرنسی میخره دیگه فرم سال تو US دلار داره تو
تو US دلار خو کسته تو د بیت کوین که میخوای چنج کنی مطلب تو بیت کوین میخری و از US دلار تو دمون روز که قیمت است تو دنزو کسته چنج شمزو خاطر نه کسته در تایپی کرنسی ها کسته ایشو منه در نام کریپتو کرنسی کسته بس تو کیر میخری پیسه است تو خود پیش از ناموره در صورت دلار کسته بس اونا کسته ورچ کار نه کی مختلف سرمایه‌کاری نه مختلف پروداکتس میده اونا فاینانشل پروداکتس مثل که لون بدیگو کسر کسته مثل که فر مثال کسته مردم چیزامونه د بدلی زو کسته از تو کسته کم پیسه برای مختصر تایم میگیره کسته اونا حساب کو که کریپتو کرنسی ده دیگه کریپتو کرنسی چینج بنا خلاصه اینی فاینانشل پروداکتس کسته اینا میده لیکن علاوه از نه کسته اینا سرمایه‌ای که یک بلوم مردم سرمایه‌کاری منه من از نه کسته اینا چیکار کرد که سرمایه‌ای مردم را کسته اینا گرفتت دمونه اسپورتس اندختت کسته منی مختلف چیزا کسته کانترکتس کسته ساین کردت قد مختلف اسپورتس چیما و چیزا و یک بلوک چیزا را اسپانسر کرده بود دیگه این تر مطلب اینا کسته چیکار کردت که پیسای مردم را کسته میسیوز کردت باز امی تر که فر مثال FTX است یک اکسچنج در مقابل FTX کسته یک مارکت یک اکسچنج دیگه است او کسته در نام بایننس است مالک از اون کسته یک بلوک پیسه اندختت دمونه زی FTT کسته یا دمونه زی FTX کسته بازی که مطلب اینا درو مینگنه که یار اینا کسته درو میسیوز منه چیزاره باز اینا کسته مگه یار مورچ قص کی FTT توکن داره یعنی FTX کی ارش قص توکن کی شو کده و مو مطلب مو منیزی سرمایه کاری کده دی مو نار کسته تامیش پیسه خور کسته واپس از منیزی برو بدرن بس تو کو مطلب اگر یک چیز کسته ترید شی و ترید والیومش کسته لوی یعنی مثلا یک چیز کسته سودا فروخت چی کمه بس اگر یک بلوک مردم یک بلوک میگریم جو فول کټټ پیمانه طور پر کسته تو منی میلیونز والا حساب یک چیز کی ډیماند کمه بس تو یک د حساب میلیونز والا کی طور د منی مارکیټ ډمپ منی یعنی منی مارکیټ مایری خو معلوم دار کی ډیماند نه ود بزو قیمت د زختام پر دیگه ساده سپلای ان ډیماند والا کانسپت است دیگه وخت کی ونام گمو زین پیسې خبرو بدرنی بس قیمتای زو تا پر دوم شه بس مردمات پینیک نه خو ویلیو زینال درو تا پر پیش زیک ویلیو تا پر موم بدر کنه دیگه مردمان پیسې خبرو بدر کدو شروع بس پیش از ناو قص پیسه راو دو خاطر قیمت زی کسته د یک روز کسته همونطور که ما گفتم کسته 94% کسته انت دراپ منه بس اونو کسته ریزن وشه که نه کسته نال درو طرفی بانکرپسی موره یعنی بس منی زی کسته صرف یہ نہیں ہے کہ مطلب خالی نه تاوان کده یک بلوک کمپنیا کسته که مطلب پیسې خور نه منیز نه اندختت پیسې از نه کسته منیز ډوب شته نال د تور مثال کسته یک کمپنی که منیزو که سرمایه خینه اندختت د نام گیلیوس کپیټل کسته تقریبا 50% FTX توکن که برابر 100 میلیون دلار میشه کسته منیزی کسته ډوب کده دیگه اینالی بس یک امی تر قصه FTX را ما کدم که توکن FTT نام شی غمزوالا علاوه زو کسته یک چیزی دیگه کسته د شروعای امزی سال شده یعنی د مئی 2012 او کسته د نامی تیرا USD و زمین تر که مثال کریپتو کرنسی های بس باز کریپتو کرنسی هست که قیمت از ناکسته فیکس است مثلا برابر $1 چر که مطلب کریپتو کرنسی ها کسته اگر تو میگی قیمتایش کلو تاوبال میشه بس مردم خو ترس مخره دیگه مطلب ترید نمونه بس برای زو کسته چیکار نه که نام استن استیبل کوین میل استیبل کوین مطلب نه چیکار میشه قیمت نه برابر $1 فر مثال اگر گو چیز قیمتایش کلو تامو پر د تیزی تو کسته میتنی پیسې خور چیزا کنی منی استیبل کوین بندختی بزو کسته برابر $1 دیگه تو روز نقصان بچاون بازار تیم کی قیمت مناسب بود تو میگی گو چیز کافی پریده بس ما کسته ور میخم بس تو کسته دازو کسته کنورت میتنی مطلب یک تایپی محفوظ طریقه کسته ور استیبل کوین مگه دیگه اینا کسته چیکار کردت که ور د مقابل از استیبل کوین تو جور تو باید او یک پشتوانه داشته شم در یک زمان $، کسته برای پشتوانه شی هر شخص که $، که نه پیسه چا مکد د بدلی زو کسته گولد اشته د منی چیزا کسته که فر مثال تو کسته $، میگری بس اگر تو یگو زمان حکومت امریکا رو گفتی خو نال ما این قز ویلیو $، ما این $، خو میخوایم د بدلیش گولد بگم بس تو گولد میداد از خو وزو ادو چنج د بلی پترول شته دم زخه پترول ور د خاطر پترول $، مگفت دیگه امزخه ای تیرا USD کی بود مطلب استیبل کوین کسته او بیستی لونا تیرا یک توکن دیگه کسته بود کسته چیکار نه کی ویلیوز یوناتور چیزا کسته لونا تیرا کسته د منی یک روز یا منی چند روز کسته از $119 کسته او کسته د بیلو زیرو موره یعنی مطلب ما شمور خالی نینجی میخوایم نشو تو ما نینجی نوت کدم ویلیوش کسته یک تیم کسته ما منی زی ما یک تیم توم کدم مطلب یال خونی ویلیوش مطلب یک تیم کسته تقریبا 0.408 کسته ویلیوش کسته د انزی کسته رسیدت
یعنی شما اندازه دین که فرض مثال یک چیز سوپ تیم مثلا $119 باشه، دیگه تاٹیمای $6 کسته د 22 و 5 و 1 و از بعد کسته د 0 ماینس اینترکنزیال کسته بورک فرم مثال اگر تو 4 دنا 0 داشته باشه، اگر تو فرم مثال تو کی $1 میخریدی تو 10,000 توکن تو رو میلام شد. مطلب تو سوپ که میخریدی تو باید ریزی که یک توکن میخریدی $119 میدادی، لیکن شاوتیم تو $1 که میدادی تو کسته 10,000 توکن زور کسته میداد قریبا همزو. مطلب کسته ما درو چیزامون. خب مطلب اینی دو مثال که ما شمار دادم، یا مطلب ما کریپتو کرنسی که ما گپ زدم، مقصد از ما این بود که مطلب ما یک دیجیتال چرکی کریپتو کرنسی یک دیجیتال تایپ کرنسی دیگه، باز که حکومتای شو نمونه ایر کسته مطلب یگو تکنولوژی والا بیسد کسته انزال ایشو منه، باز دور از مخ دور تکنولوژی دیگه نال ما قدش مو که گپ زدم تکنولوژی دیگه تمامی مو اینترنت استعمال نی، برای خواندو استعمال نی، برای بانکینگ استعمال نی، برای تریول استعمال نی دیگه، برای پیسه رای کدو پیسه گرفتو رای نی، برای سودا فروخت رای نی. تقریبا تم نیوز که مو تو منی دنیا که مو از بلیش پرسپکتیو تو منی دیگه همزو خاطر چیکار میشه دزی دور دیجیتال کسته یک خطرناکیش ایش ده که مطلب تو نمیتونی بعض اوقات ریالیتی را از حقیقت کسته تو توق کنی، یعنی ریال ویلو یک چیز را کسته تو معلوم کنی دیگه. ما شما رو د عنوان مثال میدم، مثلا کسته سیاستدانا برایزی که مطلب نشو بده که اونا چقدر پاپولر اونا کسته بارتس میخره. فر مثال شما شیندین که ایلان مسک که مطلب توییتر خرید امزی صد امون روز که میخره امون روز که بارت سر که کم شیر که مطلب ریموو منه صدر اوکراین کسته از منی فالوورز 3 لک دنه کم، یعنی 3 لک دنه فیک فالوورز کسته د اونچ کسته بوده که اونا کسته آدم نبوده، ریال یوزر نبوده، بلکه اونا بارتس بوده دیگه. اینی مطلب یک مثال خالی ما کسته شما رو میگم تر شما عمران خان را کسته وش کردن، بس خالی عمران خان نیم بودم تر ها گلوک سلبریتی است، فیلم استار است، اسپورتس مین است، سیاستدان است که اونا بلی توییتر یا بلی فیسبوک اونا یا بلی یوتیوب یا بلی یوتیوب شاید قزنش نه یا شاید هم شونه دیگه نا کسته الگوریتم والا کسته امزال استعمال فرم سال نا گو چیز کی پست نه هزارا دنه لاک یا میلیونا لایک ما شیر ما زیاتر از نا کسته اکثر شی فیک است، اکثر از نا کسته اونا میخره باز دیگه عام آدم اکثر خلاص نمیشه تو خوی چی خاص پاپولر د زنا میرسه دیگه باز اونا کسته لایک کدو شیر کدو کسته شورن امزو خاطر تو واقعی نمیتنی بوگی که مثلا آیا امی آدم که مطلب فالوورز دارن فالوورز هم زیمی قزسته باز یا فرم سال گو پروداکتس است آیا واقعی ورت هم زیمی قزسته ویلیوز زیمی قزسته چرکی انتر فیک چیزا که منیش مایه بزرگ کسته ججمنت مردمار کسته کلاود نه باز اگر تو فرم سال سرمایه کاری باشه دزی دور کسته باز اگر تو ریال ویلیوش خبر نبودی بزرگ کسته اسپیکولاتیو ویلیو باز یک چیز که قیمت اچانک بالم شه باز مردم گاره ما پیسې بخرم دیگه منیم زی کسته موری هزارام بال موری باز یک دو دنه اگزمپل رم کسته اونا میده باز مردمار لالچ میده باز بعض اوقات تو شاید قصه شینده باشه زیاتر منی ایشین ملکا موشه دیگه مردم کسته اولیای خرسو دا کدن اندختن دزی است که خو مولیخ میندختی باز اون میلیونر میشه بعد باز چیزا میشه لیکن تو که پورا ویلیوش سرمایه‌اش کسته سپیش مور. خب امزه خاطر گفتم دزی دور که مطلب مو د دوری که مو اسپیکولاتیو سرمایه کاری است دزی دور کسته شما باید احتیاط کن برایزی احتیاط کن که شمور کسته اصل ویلیو اصل نیت ورث چیزار کسته شمور کسته معلوم نمیشه. زمزو خاطر تو باید کانسپت سرمایه کاری کسته تو داشته باشی. بیشک ما میلیونر نیم، مطلب ما شروع کی گفتم کوالیفیکیشن زیر ندارم که شمور بگم چطور میلیونر جور شین، ما میلیونر نیم شمور کوالیفیکیشن زیر ندارم که شمور بگم چطور بیلیونر جور شین، لیکن یک پرسپکتیو برای ما جور شده که مطلب برای ما یک عمر گرفته که او پرسپکتیو را کسته ما دیولپ کنم دیگه. همزو خاطر کسته او پرسپکتیو را کسته ما میخوایم قد از ما شیر کنم، خاص طور پر برای دوستایی که جوانن نوجوانن دیگه. همزو خاطر ما برای خود یک نقشه کشیدم، شاید بسیار ساده می باشه، ما میخوایم شمور کسته نشو بدم دیگه. معلوم نیست که امروز ما کسته گرفته میتونه نمیتونه منی ازی تو کو مطلب ما سرمایه کاری که دادم بگم سرمایه کاری کسته خود اقسام داره از تمام کټګابی است که برای اینکه تو پیسه کمایی کنی خو که برای سرمایه کاری که لازمیه برای چیزا کسته برای تو باید وقت خور برای خرج کنی، یعنی بنیادی پیسه وقت است. اگر تو میخوای کسته بگی علم سرمایه ما میخوایم برای علم خو چیزا کنم، برای اینکه تو علم حاصل کنی برای تو باید وقت خرج کنی. اگر تو میخوای هنر دینوان سرمایه میگیری برای اینکه تو هنر چیزا کنی برای تو باید وقت خرج کنی. اگر تو میخوای جایداد را سرمایه حساب منی برای اگر تو
میخوای جایداد خور جور کنی برای تو وقت میخوای. اگر تو سوشل میڈیا اگر تو میخوای یک سوشل سرکل جور کنی، یک سوشل فالوینگ جور کنی، فیملی خور سرمایه اصل سرمایه خیال نی برای وقت میخوای. اگر تو میخوای صحت خور جور کنی برای اون وقت میخوای. اگر تو اسپیکولاتیو اینوستمنت کنی مثل که ما مثالش دادی برای اون وقت میخوای. یعنی اصل چیز کی مطلب دزی دنیا است و کست وقت اصل سرمایه است. بزمزو خاطر کست صحت تو سرمایه است، سوشل سرکل تو کست سرمایه است، بس علم تو هنر تو بس پیسې تو بزمزو خاطر کست تو باید وقت کی میخوای خود برای اسپیکولاتیو والا سرمایه کاری کنی باید یک ریزه پرسنتیجز تو باشه که دیگه چیز تو هرت نکنه، صحت تو هرت نکنه، سوشل سرکل تو حل نکنه، جایداد تو هرت نکنه، علم تو هنر تو هرت نکنه. بزمزو خاطر کست تو باید تقسیم بندی کنی. اینی چیز که ما میخواستم بگم که تو وقتی که میخوای سرمایه کاری کنی تو باید وقت خوره تقسیم کنی، چقدر پرسنتیج وقت خوره. برای هنر میخوای که برای هنر کست تو باید هزارها گنٹه صرف کنی که تو گو هنر استاد کنی. برای علم حاصل کنی تو باید هزارها گنٹه چیز کنی. برای یک ریزه حصه علم کسته که تو منیزو کسته کم ماستر شونی. بس برای پیسه هم کسته تو باید کسته هزارها آورز کار کنی که تو یک قابل قص پیسه جمع کنی که تو گو ریزه پیزه سرمایه کاری کسته کنی. دیگه تو برای صحت هم تو روزانه واک کنیم تا که ما مادام امروز کسته در پارک مادام برای واک کسته دیگه تو مطلب اینی چند چیزا هست که مثلا ما کسته اور چیکار نمیگم. بعض چیزا هست که اسپیکولاتیو نیه مثل صحت تو واک کدی خوراک خیال کدی سالید صحت داشتی تو میتونی کار کنی، زیاتر زندگی کنی، زیاتر وقت داشته باشی. دیگه برایزی که تو مطلب دوستای تو باشه، قوم قریب تو باشه، رشته دار تو باشه، خانم تو باشه، اولادای تو باشه یا شوهر تو باشه یا اولادای تو باشه، برایزون کسته تو باید وقت خرج کنی. دیگه اینا کسته هارد در نظر از من یو چیز هست که مطلب منیش اسپیکولیشن کمه. اینا اصل سرمایه اینا هست. امتر جایداد است، امتر هنر است، امتر علم است. دیگه باقی که مثلا تو اسپیکولاتیو والا اینوستمنت مطلب دیجیتال اسیتس است یا فر مثال حتی که اولی حتی که مثلا کاروبار اینا میتونه اورنایت اسپیش تو میتونه سرمایه است که از 100% یک دفعه تا من یک روز یا من چند هفته یا من یک سال کسته 80-90% چی کسته دراپ کنه. دیگه خب این یک ریزه چیزا بود ما میخواستم کسته برای شما بگم که مثلا کسته وقتی که شما سرمایه کاری سوچ نین باید شما اندازه دین بریزی که مثلا تو یک قطر سرمایه جور منی. سرمایه است تو کسته صرف یک اقسام نیه، صرف تو دینوانی پیسه نیه و هر چیز تو دمنی دلار ویلو کسته تو نمیتنی، لیکن بریزو کسته تو جنریشن میخواه، یک عمر میخواه و خاص طور پر امی که مثلا ما شما رو پرسپکتیو میگم برینزی جور شده امزیم یک عمر میخواه که تو دیولپ کنی. پس وقت خورا کسته تقسیم بندی کن و وقت خور کسته پریارتایز کن و وقت خور وقتی که تو سرمایه کاری نی تو که اولاد ریزم استی تو کسته وقتی که ما گبی وقتی که تو سرمایه رو دینوانی وقت میری بس هر کس مطلب گبی سرمایه کاری کسته زده میتنه، ولیکن اگر تو دمنی پیسه کنورت نی بس هر کس گفته نمیتنه چرکی بس پیسه ده پیش هر کس نیه دیگه، بس بعضی پیش کلو بعضی پیش کم است. همزو خاطر کسته در نظر از ما پرکتیکال اکسپکت اینوستمنت کسته پیسه وقت است بخشش باشه. بس شما میتونین کسته بگی یار ما کسته چند پرسنتی وقت خورده برای کدام جای میسنم نو کسته بس برای پریاریتیز شما بزو پریاریتیز تو دیپند دبلی ازی که مطلب تو مو طرز نگاه است تو کسته طرف دنیا کسته چیزه برای طرز نگاه کسته مزید ان شاء الله کسته چیزا موگی چرکی ویدیو کسته لانگ میشه. ما یک دفعه دیگه کسته میخوایم تو کن شما یک چند نام مردمای دیگه اونجا ماده برای فیشینگ کسته یک دفعه دیگه کسته شما نشون میدم شاید شما کسته ویو داشته باشین. ما یک لحظه دیگه واک کرده بس امروز نه چکر خود ختم ما کسته کافی خود من ریلکس شدم دیگه لیک را ما میجیکل لیک کسته ما خود دوستا کسته روز شم خوش. تشکر.